در این ویدیو تصمیم داریم در مورد 16 نشانه‌ای که نشون میده بدن شما به تغذیه بیشتر نیاز داره صحبت کنیم و دلیل اونها رو هم بهتون بگم. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. درود بر شما عزیزان دل. من دکتر امیرحسین ربیعی هستم و اینجا هم کانال دکتر امیر. ببینید خیلی از ماها ممکنه که غذا زیاد بخوریم در طول روز، حتی چندین وعده غذایی رو هم بخوریم، اما موادی که ما مصرف میکنیم، موادی که ما میخوریم، میزان مواد غنی و مغذی که بدنمون نیاز داره رو بهش نمیرسونه و این هم میتونه دلایل مختلفی داشته باشه. ببینید زمانی که شما از مواد غذایی استفاده میکنید که در خاک‌های رشد یافتن رو در خاک‌های پرورش یافتن که متاسفانه میزان مواد معدنی و مورد نیاز بدن ما رو به خوبی ندارن، یا حتی از گیاهانی ساخته شدن که در آب رشد کردن مانند روش هیدروپونیک. همچنین میتونه دلایل مختلف دیگری رو هم داشته باشه، مثل اینکه شما از نظر ژنتیکی مشکلاتی دارید و نمیتونید به خوبی مواد غذایی رو جذب کنید، یا اینکه اسید معدتون دچار ضعفی شده، دچار یک ضعیف بودن شده که نمیتونه به خوبی پروتئین ها و مواد غذایی رو بشکونه و اونها رو در معرض بدن و در معرض جذب بدن ما قرار بده. و همچنین اینو میدونیم که بعضی از ویتامین هایی که ما دریافت میکنیم محلول در چربی هستن و زمانی که کیسه صفرای شما به خوبی کار نکنه یا متاسفانه پاره شده باشه و نتونید از کیسه صفراتون استفاده کنید، یا حتی مجبور شده باشید که کیسه صفراتون رو در بیارید، این ویتامین های D, E, K و A یعنی دکا، به مختصر دکا، این ویتامین ها نمیتونن جذب بدن بشن و شما از نظر این ویتامین ها دچار مشکلاتی میشید. خب این بود یک توضیح اولی که چرا ما با مشکلات سوء تغذیه یا حتی اینکه تغذیه‌مون هم خوب است اما نمیتونیم مواد معدنی که مورد نیاز بدنمون هست رو جذب کنیم، یک توضیحی دادیم. حالا بیایم نشانه ها رو بررسی کنیم و همچنین راه حلش رو هم بهتون بگم. شماره 1، ناخن‌های شکننده. ببینید زمانی که ناخن‌های شکننده دارید معمولاً در اثر کمبود پروتئینه و مهمترین پروتئینی که در این جام نقش داره میتونیم به کراتین و همچنین کلاژن اشاره کنیم که اگر شما در بدنتون کمبود داشته باشید میتونید ناخن‌های شکننده یا موهای شکننده و ضعیفی داشته باشید. پس سعی کنید اینها رو برای بدنتون تامین کنید تا از شکنندگی ناخنتون کم و کمتر بشه. مورد و نشانه دوم، آبی شدن بخش سفید چشم. منظور ما مردمک نیست، بلکه بخش سفیدی که دور و بر مردمک رو پوشانده کم کم تبدیل به آبی شدن میشه و دلیلش هم اینه که این مایع و این ماده و این سطح سفید ما کم کم داره در واقع شفاف میشه و رگ‌های وریدی که در بخش زیر چشم وجود داره چون آبی رنگ هستن یک رنگ آبی بخش و یک رنگ آبی مانند رو به این بخش میبخشن و این علامت هم بیشتر به دلیل کمخونی و همچنین کمبود آهن در خون هست. مورد و نشانه سوم، اگر شما در بخش نوک کتف سمت راستتون، این در این بخش ها دردی دارید، بیشتر نشونه اینه که کیسه صفرای شما توانایی ساخت و تولید کردن صفرا به میزان کافی رو نداره و همچنین شما در معرض تولید سنگ‌های مجاری صفراوی هستید. نشانه چهارم، وجود تتانی یا اسپازم در بدنمون. ببینید زمانی که شما تتانی و اسپازم دارید چه حالتی بهتون دست میده. مثلا میخواید استراحت کنید ولی میبینید یه سر ماهیچه در حال انقباضه، خود ماهیچه داره انقباض میکنه بدون اینکه شما بهش دستور بدید یا شما بخواید ماهیچه‌تون رو منقبض کنید. برای مثال من جلو بازوم رو بخوام منقبض کنم این حالت رو انجام میدم، اما یه زمانی هست که میخوام استراحت کنم اما بازو خودش در واقع منقبض میشه، البته انقدر نیست قطعا، یه جور منقبض میشه، یه حالت اینجوری تیک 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 داره و بهش میگن تتانی. و زمانی این اتفاق میفته که شما مثلا از ماهیچه‌تون استفاده کردید و نتونسته اون ماهیچه بره رو حالت استراحت. دقت کنید زمانی که شما از ماهیچه‌تون استفاده میکنید نیاز داره استراحت کنه، بعد دوباره استراحتش که تموم شد دوباره نیاز داره که منقبض بشه و این چرخه هی ادامه پیدا میکنه. و زمانی که از حالت انقباض بره به سمت حالت استراحت، اون وسط یک تایم کوچیکی وجود داره، تایم کوتاهی وجود داره که در واقع تو اون تایم شما باید میزان مواد معدنی مثل منیزیم، پتاسیم و یا حتی مواد معدنی دیگر رو بدنتون رسونده باشید و از اونها کمبود نداشته باشید تا اون وسط اتفاق بیفته و بتونه بره رو حالت استراحت. اگه این تیکه اجرا نشه، اگر شما دچار کمبود منیزیم، کلسیم، پتاسیم یا مواد معدنی دیگر باشید،
بدن نمیتونه از این حالت سویچ کنه به حالت استراحت و یک سره داره منقبض میشه و زمانی که یک سره منقبض بشه چه اتفاقی میفته؟ دچار اسپازم میشیم و ناخودآگاه عضلات ما دارن حرکت میکنن و در موارد خیلی شدیدتر میتونه منجر به درد، خستگی و همچنین ضعف عضلانی ما هم بشه. نشانه شماره 5: اگر شما در بخش پوستتون پوسته و فلسدار میشه به خاطر کمبود امگا 3 یا حتی زیاد بودن امگا 6، یعنی این دوتا در حالت عکس با هم دیگه هستن. اگه اون زیاد باشه ممکنه نشانه های کمبود امگا 3 رو بهمون بده. و یکی از مهمترین کارهایی که ما میکنیم که امگا 6 بدنمون بالا میره و اینجور اتفاقات میفته، اونها میتونیم به استفاده بیش از حد از روغن سویا، روغن ذرت، روغن کانولا، روغن پنبه دانه، روغن گلرنگ یا روغن آفتابگردان اشاره کنیم. به جای این روغن ها شما بیشتر سعی کنید از روغن کبد ماهی و مخصوصا روغن کبد ماهیای چرب استفاده کنید. مورد بعدی و مورد ششم چیزی نیست جز فشار خون بالا. ببینید فشار خون بالا ممکنه دلایل مختلفی داشته باشه، اما یکی از مهمترین دلایلش کمبود پتاسیم. پتاسیم در بدن ما چی کار میکنه؟ ببینید زمانی که شما پتاسیم در بدنتون به مقدار کافی یا حتی یه ذره بیشتر هم وجود داشته باشه، میاد هورمون‌های آدرنالین و هورمون‌های استرس و چیزایی که باعث بشه شما بدنتون در حالت آماده باش و حالت اینکه به سمت جنگ میخواد بره با شرایط محیطی از اون جلوگیری میکنه، یه ذره به حالت استراحت شما رو برمیگردونه و باعث بشه شما یک آرامشی داشته باشید و زمانی که اتفاقات هم میفته فشار خون ما میاد پایین‌تر. و اگر پتاسیم کم باشه بدن نمیتونه بیاد اون حالت جنگ و نزاع و حالت آماده باش رو که برای خودش آماده کرده رو بذاره کنار و به راحتی استراحت کنه و آروم بشه. پس مورد ششم شد فشار خون بالا وابسته به پتاسیم کم. نشانه هفتم پرکاری تیروید. پرکاری تیروید هم میتونه دلایل مختلفی داشته باشه، اما یکی از مهمترین مواد معدنی که خیلی نقش داره در پرکاری تیروید اونم چیزی نیست جز کمبود بور. البته سعی کنید بور و یک سری مواد دیگری که خیلی کمیاب هستن رو با مواد معدنی و همچنین ویتامین های دیگر مصرف کنید تا اون تعادلشون به هم نخوره. همچنین بور داره خاصیت های متفاوتی که هست که از اونها میتونیم به بهبود استخوان ها، کاهش التهاب و همچنین کمک به جذب منیزیم هم اشاره کنیم. مورد هشتم برعکس کاملا مورد هفتمه و اون هم کمکاری تیرویده. ببینید در کمکاری تیروید معمولا هورمون‌های تیروید نمیتونن به حالت فعالشون تبدیل بشن و بنابراین زمانی که هورمون تیروید فعال نداشته باشیم اتفاقاتی برای بدن میفته و دچار کمکاری تیروید میشیم. و یکی از مهمترین مواد معدنی و همچنین کمیابی که در بدن ما هم وجود دارن و اینجا بهمون کمک میکنن چیزی نیست جز سلنیوم یا سلنیوم. قبل از اینکه بریم سراغ نشانه نهم، اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتید یادتون نره و همچنین با سابسکرایب کردن این کانال میتونید به خانواده ما بپیوندید. نشانه نهم صدای کلیک کردن، صدای تق تق کردن زمانی که شما مفاصلتون و مخصوصا مفاصل ران و زانوتون استفاده میکنید به گوشتون میرسه. اگر اینها بیش از حد باشن و همچنین براتون ممکنه درد رو هم ایجاد کرده باشن، بهتره که از ویتامین های دی و مخصوصا ویتامین D3 استفاده کنید. نشانه دهم که بیشتر هم مخصوص آقایان هست، تستوسترون پایین. ببینید زمانی شما دچار تستوسترون پایین میشید که با کمبود روی مواجه شده باشید و همچنین زمانی که شما از غلات خیلی زیاد و یا حتی شکرهای تصفیه شده استفاده میکنید، روی شما تا حدود خیلی زیادی کم میشه و زمانی که روی کم بشه از اون ور تستوسترون هم میاد پایین و شما دچار مشکلات تستوسترون میشید. پس اگر شما دچار کمبود و کاهش تستوسترون هستید، سعی کنید میزان روی بدن رو یه ذره بیارید بالاتر، بعد تا جایی که میتونید از مصرف شکرهای تصفیه شده و همچنین غلات تا جایی که میتونید هم خودداری کنید یا تا حدود خیلی زیادی کم و کمتر کنید. نشانه 11 کاهش رشد مو یا متوقف شدن رشد مو. این عارضه و این مشکل هم دوباره با یک ماده کمیاب دیگر به نام منگنز در بدنمون همواره شده. یعنی زمانی که شما منگنز در بدنتون کم باشه، مشکلاتی از قبیل کاهش رشد مو رو هم تجربه میکنید. پس سعی کنید منگنز بدنتون رو تا جایی که میتونید افزایش بدید. البته چون دوباره این ماده کمیابه، سعی کنید با مواد معدنی کمیاب دیگری که در بدنتون وجود داره اونها رو هم استفاده کنید تا این تعادلشون از بین نره. نشانه 12
خاکستری شدن و سفید شدن موهامون. ببینید زمانی که شما موهاتون به سمت خاکستری شدن میره، شاید بهتون بگن که دارید پیر میشید یا سنتون زیاد شده و طبیعیه. اما خیلی از این اوقات و خیلی این تایم ها باعثش چیزی نیست جز کمبود ویتامین B5. علاوه بر این B5 در غدد فوق کلیوی تاثیر زیادی داره و زمانی که شما B5 بدنتون کم باشه ممکنه علاوه بر سفید شدن مو که حالت ظاهری داره باعث مشکلاتی در غده فوق کلیه بشه، آرامشتون به هم بخوره، اضطراب زیادی داشته باشید و نتونید به راحتی استراحت کنید و یه سری در حال جنگ و نزاع با مغزتون، افکارتون و عوامل دیگر هستید. پس حتما از کافی بودن میزان B5 در بدنتون مطلع بشید. نشانه 13 لثه های قرمز رنگ. این حالت در حالت کلاسیک با کمبود ویتامین C در ارتباط مستقیم و زمانی که شما از شکر زیادی استفاده کنید ویتامین C بدنتون هم به همون مقدار کاهش پیدا میکنه و علاوه بر قرمز شدن لثه ها میتونه عوامل خیلی خطرناکتری رو هم بر بدنمون بذاره. اگه دقت کرده باشید تا الان چند تا گزینه رو با هم بررسی کردیم که اگر شما شکر و کربوهیدرات و قند زیادی مصرف کنید یک سری اتفاقات بد براتون میفته. پس تا اینجای کار اومدیم متوجه شدیم که شکر خیلی میتونه برامون ضرر داشته باشه. نشانه 14 اینکه شما ضعف زیادی دارید، خسته اید، بیحالید و یکی از مهمترین دلایل برای این عارضه میتونه کمبود سدیم یا همون کمبود نمک خوراکی در بدنتون باشه. پس سعی کنید تا جایی که میتونید و در حد معقول از نمک استفاده کنید، زیاده روی نکنید و از اون ور هم کم استفاده نکنید تا دچار مشکلات عضلانی و همچنین ضعف عضلانی نشید. نشانه 15 نگرانی زیاد بودن، یعنی خیلی شما نگران هستید و این نگران بودن و حالت استرس در حالت کلی و کلاسیک یکی از نشانه های کمبود ویتامین B1 است و زمانی که شما از این B1 استفاده میکنید حالت آرومتری دارید، به خاطر چیزهای الکی نگران نمیشید و در نتیجه زندگی بهتر و با آرامش بیشتری رو هم دارید. و نشانه آخر و 16 هم اینه که بدنتون به راحتی کبود میشه بدون اینکه به جایی برخورد کنید یا زخم بشه و اون هم به طور کلاسیک با کمبود ویتامین K1 در جریان مستقیم. و سعی کنید اگر در بدنتون K1 پایینی دارید و همچنین بدنتون دچار کبودی هایی میشه بی علت و بدون که به جایی بخورید میتونید از ویتامین K1 استفاده کنید و از میزان کافی بودن اون هم مطلع و مطمئن بشید. همچنین ما 2 ویدیوی مرتبط با این ویدیو ساختیم که الان تصویر مشاهده میکنید، برید ببینید و نهایت استفاده رو ببرید و همیشه زندگی سالمی داشته باشید. مرسی که همراهی میکنید. روزتون بخیر.